ایستگاه بعد سوهوار.
اگه الان توش آب بود
از اینجا؟ خانم بدم خانم بیشتر به شما میدم به کسی دیگه نمیدم اگر نه ولی اگه خود بیان خیرات بود سایه پس یه سیدی این نمو چون سلنگش برقیه یه سیدی بعد از اطراف که نداشت میچرخید با ماشین حساب زد به شما گفت بعد بابا هم گفت حالا برای دمه